سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام در مورد کتاب کلین کد صحبت بکنم. کتابی که به نظرم هر برنامه‌نویسی باید بخونتش. نکات خیلی خوبی توش گفته شده، چیزایی که واقعا دید آدما رو به برنامه‌نویسی عوض میکنه، دید آدما رو نسبت به سبک کد زدن عوض میکنه. این کتاب اصلا در مورد زبان برنامه‌نویسی خاصی نیست، یه چیز کاملا عمومیه که تو تمام زبان‌ها، تو تمام فریم‌ورک‌ها، تو هر محیط کاری میتونه کمک بکنه. من خودم یادمه 3-4 سال پیش که اولین بار این کتابو خوندم، کلا سبک کد زدنم عوض شد از اون روز به بعد. و این یه مزیتی داشت. اول از همه اینکه من خودم شخصا وقتی که برمیگشتم کدی که 2 سال پیش نوشتم و میخوندم، کامل میفهمیدم چه اتفاقی افتاده، با اینکه 2 سال بود اصلا درگیر اون کد نشده بودم. و یه مزیت دیگه، وقتی کد میزدم بقیه هم میفهمیدن دارم چیکار میکنن. کسایی که کدامو میخوندن کامل متوجه میشدن، لازم نبود حتی یه سوال ازم بپرسن که این کد داره چیکار میکنه، این متد چیکار میکنه، این صفحه چجوری باز میشه، همه این داستانا. خب کتاب کلین کد رابرت سی مارتین اسم نویسندشه که به آنکل باب معروفه، بهش میگن آنکل باب. و این کتاب یه کتابیه که خب یکم طولانیه، تقریبا 500 خورده ای صفحه است. حالا خوندنش ممکنه سخت باشه، حالا زبان اصلی اگه نتونید بخونید فارسیش هم تو بازار پیدا میشه، پی دی افاشو اینا رو بگردید هست. ولی خب من این کتابو کاری ندارم، من یه جایی پیدا کردم یه بنده خدایی این کتابو خلاصه‌شو نوشته و توی در حد 10-20 صفحه خلاصش کرده، نکات اصلیشو گفته. من میخوام روی این برم جلو و خودم که این خلاصه رو خوندم دقیقاً درست بود، دقیقاً بر اساس همین کتاب زن نوشته شده و مثالای واقعی هم زده. ولی قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، یه نکته رو بهتون بگم. خیلی از مواردی که تو این کتاب هست ممکنه براتون خیلی پیش پا افتاده باشه، برای خودم پیش اومده. خیلی مباحثش رو سریع رد می‌کردم، گفتم اینا که معلومه، ولی خب نه، واقعا اینجوری نیست. با اینکه میگفتم معلومه، ولی باز تو کدام پیش میومد که این کارا رو می‌کردم. و حتی با دیولپرهای دیگه هم که کار میکردم میدم اونا هم دارن همین کارا رو میکنن، این اشتباهات رو تکرار میکنن. یه جوری بوده که هی بعد میگفتم چرا اینجوریه، چرا اینجوریه، چرا اینجوریه. اینا حتما تو ذهنتون باشه. نکات این کتاب هر چقدرم که پیش با افتاده باشه بازم به درد بخوره. خب بریم سراغ فصل اول که اصلا میگه که چرا کد بد میزنیم، چرا کدمون کثیفه. خب دلایل مختلف میتونه پیش بیاد. یکیش این که من تجربه ندارم، من برنامه‌نویسی بلد نیستم، تازه دارم یاد میگیرم، حوصله ندارم یا هر چیز دیگه ای. ولی یه سری اتفاقا هست که باعث میشه حتی برنامه‌نویسای با تجربه هم کثیف کد بزنن. چی؟ عجله داریم، میخوایم مثلا سریع باشیم. این دابل کوتیشنی که کنار سریع نوشته دقیقاً همینه، یعنی فکر میکنیم سریعیم، واقعا سریع نیستیم. شاید پروژه رو به ددلاین برسونیم ولی اونقدر پروژه رو کثافت کردیم که بعداً نمیتونیم دیگه روش آپدیت بزنیم. وقت نداریم کار درستی انجام بدیم. یه کمی که خسته شدیم از این پروژه. برای من پیش اومده یه وقت هست 1 سال 2 سال 3 سال درگیر یه پروژه ایم، ازش خسته شدیم، حوصله‌مون نمیکشه، ممکنه کثیف بزنیم، پیش میاد. و مورد آخر که خیلی اتفاق میفته، کارفرما یا صاحب پروژه بهت داره فشار میاره که همین هفته پروژه رو برسون، پروژه‌ای که از نظر تو باید 1 ماه زمان داشته باشه، تو فقط میزنی که برسونی. این بدترین اتفاق ممکنه که تو فقط به خاطر اینکه پروژه رو زود برسونی بخوای کدتو کثیف بزنی. و یه جمله‌ای که ما برنامه‌نویسا خیلی میگیم اینجا نوشته I will back to fix it later، بعداً درستش میکنیم. بعداً هیچ وقت نمیرسه. از من بشنوید، تا حالا 100 بار کد کثیف زدم، بعداً خواستم درستش کنم، هیچ وقت اون بعداً نرسیده. هیچ وقت واقعاً نمیرسه. چرا؟ چون اون موقع دیگه کد کار کرده، درسته، تو اصلا بهش دست نمیزنی. بعد پایینش یه مثال خیلی قشنگی زده. فکر کن یه دکتر میخواد بره اتاق جراحی و یه عملی انجام بده، طرف تا دسته چاقو رفته تو شکمش، وقت نیست، باید بره عمل بکنه. حالا این دکتر میتونه بگه حالا من برم عمل بکنم، حالا بعداً دستامو میشورن؟ نمیشه. هرچند که اون مریض هی برگرده بگه که نه همین الان بیا، نه دیر نکن، نه فلان کن، این دکتر باید بهتر بفهمه. این دکتر باید تشخیص بده که نه، من اول باید این کار رو انجام بدم، بعد اون کار رو انجام بدم. اگر من الان بلندشم برم اتاق عمل با دست کثیف، ممکنه این مریض عفونت بکنه، بعداً 1000 تا بدبختی پیش بیاد. مریض که نمیفهمه، من دکتر میفهمم. این داستان تو برنامه‌نویسی خیلی پیش میاد. ما برنامه‌نویساییم که میفهمیم اگه این پروژه رو بخوایم 1 هفته زودتر برسونیم، بعداً 1 سال بدبخت میشیم.
این داستان واقعا هست، این داستان واقعا اتفاق میفته. یه جاهایی واقعا باید بگیم نه، پروژه رو ما میخوایم با یه هفته تأخیر میرسونیم، ولی اون یک هفته تأخیر باعث نمیشه که بعداً برامون دردسر بشه. حالا یه سری مواقع هم فرصه پیش میاد، برای خود من پیش میاد. من واقعا تو اون لحظه تشخیص دادم که اگر پروژه این هفته نرسه ممکنه شرکت ورشکست بشه، ممکنه کلا همه چیز نابود بشه. این دیگه موارد فرصی که پیش میاد. ولی در غیر این صورت باید اول کد تمیز رو در نظر بگیریم، اول پروژه سالم رو در نظر بگیریم، بعد زمان. چون مطمئن باشید این زمان رو بعداً خیلی بیشترش رو از دست میدید، مخصوصا که اون دیولپر دیگه پای کار نباشه. دارم به کارفرما اینا میگم. اگر دیولپری استخدام بکنید که فقط بهش فشار بیاری این پروژه رو سریع برسون، این دیولپر بره، نفر بعدی بیاد جایگزینه این، فقط 6 ماه طول میکشه بفهمه این چیکار کرده. این یه واقعیت. فصل اول این کتابم بیشتر مقدمه است، فقط در حد همینه که کد تمیز چیه، کد کثیف چیه، چرا کد کثیف میزنیم، چرا باید کد تمیز بزنیم و این حرفا. اصل داستان از فصل 2 شروع میشه که ما میخوایم بریم سراغ این همون چیزی بود که من خودم به نظرم خیلی پیش پا افتاده میومد و سریع ردش کردم، تا اینکه خیلی بهش برخوردم تو پروژه هایی که تحویل میگرفتم. مثلا یه پروژه یا 3 سال یه نفر روش کار کرده، حالا اون رفته من گرفتم و اصلا هیچ چیزی ازش نمیفهمم. باید هی زنگ بزنم این چیه، اون چیه، اینجا چیکار کردی، اونجا چیکار کردی، هزار و یک بدبختی. مثلا اینجا اومده یه وریبل تعریف کرده int d، حالا جلوش کامنت هم گذاشته که یعنی چی. حالا نمیدونم این کامنت که اینجا نوشته رو خود نویسنده کتاب گذاشته یا مثلا برنامه‌نویس گذاشته، ولی کسی که معمولا وریبل رو دی تعریف میکنه کامنت هم جلوش نمیذاره. خب من از کجا بدونم این دی یعنی چی؟ حالا مجبورم بیام یه کامنت هم بذارم جلوش. خب اسم اینو درست تعریف بکنیم که مشخص باشه چیه. elapsed time in days مشخصه، میگه که این دی یا این elapsed time days روزهاییه که حالا گذشته. یه دونم مثال کدی زده. الان این کد رو با دقت بخونید ببینید میفهمید داره چیکار میکنه. خب یه متدیه که یه لیستی از آرایه عددی برمیگردونه، اسمش get them. get چی؟ get them. بارها و بارها تو کد دیگران اینو دیدم، چون تصورشون اینه که من الان تو این پیجم و get them طبیعتا این معنی رو میده، پس اسمشو یه چیزی بذاریم که مشخصه دیگه get them. ولی منی که وارد اون پروژه میشم که نمیفهمم. قانون اول کد تمیز، جوری کد بزنید که انگار یه نفر دیگه میخواد بخونتش و اون نفر باید تو بار اول خوندنش این کدو بفهم. یه مثالی براتون بزنم. یه جای یه متنی میخوندم خیلی جالب بود، میگفتش که جوری کد بزنید که انگار نفر بعدی که قراره این کدو تحویل بگیره یه قاتل روانیه که آدرس خونتم داره. من این کدو بگیرم قاتل روانی هم نباشم قاتل روانی میشم. get them. بعد میگه یه لیست آرایه لیست 1. خب لیست 1 چیه؟ بعد از اون طرف دلیست معنی نداره. بعد میگه x آرایه یعنی ایندکس صفرش اگر 4 بود این کارو بکن. خب 4 یعنی چی؟ چرا 4؟ چرا 3 نه؟ چرا 2 نه؟ خب این حالا حدس که اول میزنیم یه استاتوس دیگه. اومده این کدو تمیزش کرده یکم. بریم جلوتر ببینیم اینجا چیکار کرده. get flagged cells، واحدایی که فلگ شدن، حالا اون نشونه گذاری شدن رو بگیر. الان یه ذره مشخص شد. بعد اسم وریبلش اومده گذاشته flagged cells. بعد میاد اسم این وریبلش رو که x گذاشته بود cell. حالا روم سیا من همیشه خودم تو فور معمولا آی میذارم. حالا بعد گیم بورد حالا یه وریبلی که بالا تعریف کرده تو این کد ننوشته، اینجا نوشته دلیست. خب دلیست هم معلوم نیست چیه. بعد اومده اینجا نوشته سل استاتوس ولیو مساوی فلکت. آها این شد. یه کانستنتی تعریف کرده، یه وریبل تعریف کرده که مقدارش 4. بعد اومده گفته که استاتوس ولیو هم یه کانستنته که مقدارش 0 مساوی فلکت. بعد گفته حالا بقیه کارا رو بکن. خب این کد الان کد تمیزه؟ آره قابل خوندنه، یعنی بخونی میفهمی، ولی یه جای کار باز میلنگه. این اینت چیه؟ معلوم نیست چیه. منی که الان دارم این کدو میخونم نمیفهمم این آرایه داستانش چیه این تو. خب یه ذره بیایم تمیزترش بکنیم. بیایم پایینتر. اینجا اومده حالا کلاس یا مثلا تو فلاتر ما تایپ دف داریم، تو خیلی چیزا
همچین چیزی داریم. میاد یه دونه آبجکت تعریف میکنه. من میفهمم آها این لیسته یه لیستی از سله. اینجا من نمیدونستم، یه آرایه میدیدم، اصلا معلوم نبود این آرایه بی نهایت یا چجوریه، معلوم نیست. بعد حالا اینجا اومده چیکار کرده؟ گفته cell.isFlagged، لاجیکو برده یه جای دیگه نیومده شرطشو اینجا بنویسه استاتوس ولیو کلی کانستنت تعریف بکنه و این حرفا. گفته که isFlagged. این isFlagged از کجا اومده؟ میتونیم یه اکستنشن تعریف بکنیم، یه متد تعریف بکنیم براش. حالا این سله حالا کاری که این کرده فکر کنم زبان جاوا داره مینویسه، حتی شاید هم سی شارپ باشه. اومده به جای این آرایه یه کلاس تعریف کرده به اسم سل، بعد اومده لیستی از اون کلاس تعریف کرده و توی اون لیسته که در واقع این سل هر آیتمشه این متد رو تعریف کرده. این کار رو مثلا میشه با اکستنشن متد رو انجام داد. یه نمونهشو بذارید نشونتون بدم. الان مثلا من اینجا یه پیج استیت دارم، این کدیه که واقعا تو پروداکشن من دارم استفاده میکنم. هر پیج من میتونه حالت اینیشیال، لودینگ، لودد، ارور، امتی و پیجینگ داشته باشه. پیجای من همیشه تو یکی از این حالت هست، نمیتونه این حالت نباشه. بعد من میتونم اینجا بیام مثلا شرط بذارم، حالا اینجا از اینام استفاده کردم من، بذارم مثلا اگه استیت هم مساوی اینیشیال بود، اگه استیت هم مساوی لودینگ بود، اگه استیت هم مساوی لودد بود، هی بعد بنویسم. اومدم چیکار کردم؟ یه اکستنشن متد، البته دو تا اکستنشن متد، یکیش از جنس آریکسه، تعریف کردم. گفتم که is initial. خیلی ساده. من الان مثلا میام میگم page state مثلا چه میدونم state مساویه page state dot initial. اوکی. و حالا یه متد هم تعریف بکنم. حالا الان میتونیم کد کثیف بزنیم. مثال میتونم قشنگ اینجا بگم state مساویه page state dot initial اگه initial بود. خب این کد کثیفی نیست، اوکیه، ولی بهترش چیه؟ این که بزنم state dot is initial. این بهتر نیست؟ میشه این کارا رو کرد که کد کاملا خانه باشه، یه جورایی انگار داره حرف میزنه باهات. این مساوی حالت برنامه‌نویسی نیست، انگار واقعا کد داره باهات حرف میزنه. اگه سل ایز فلگ بود فلان کارو بکن. به مثال یه نکته هم اینجا در مورد لیستا مثلا گفته که آقا وقتی که یه وریبل تعریف میکنیم معلوم باشه که جنسش یه دونه از لیسته. مثلا اکانت لیست مشخصه که جنسش لیسته. حالا این شاید تو تعریف وریبل مشخص نباشه. مثلا من اینجا وقتی میزنم لیست از جنس مثلا چه میدونم استرینگ اکانت لیست، خب این مشخصه که لیسته دیگه، درسته؟ حالا من یه استانداردی که مثلا برای زبانهای خودم دارم، چه تو کاتلین، چه تو سی شارپ، چه تو دارت، توی دارت و اینا شما میتونید به جای بنویسید ور، میتونی اینجوری تعریف بکنی. این سینتکسیه که حالا تو دارت ساپورت میشه. مثلا تو جاوا شما نمیتونید اینجوری بزنید، تو جاوا حتما باید تایپ رو تعریف کنید. الان اگر من اینو بیام بزنم اکانت، مشخصه که این لیسته، خب یه نفر میگه آره این معلومه دیگه این جلوش لیسته، ولی فکر کن یه ذره پایینتر من میخوام از این اکانت استفاده کنم. get account، اسمش هم اکانت میذارم نه اکانتس. بعد میگم اکانت دات میخوام بزنم فرست نیم، حالا این فرست دیگه هست واسه فرست لیسته، یا میخوام بزنم یوزر نیم. نمیاد. چرا نمیاد؟ بعد میرم نگاه میکنم میبینم این لیسته تازه، بعد باید بزنم صفر دات حالا یوزر نیم مثلا. درسته؟ همین چیزای ریزه که کدو تمیز میکنه. ولی اگه من همین اول این اسم اینو تعریف میکردم اکان لیست، من اینجا کامل میفهمیدم خب اکان لیست یه لیسته. یا حالا دو تا کانونشن هست، میتونیم بذاریم اکانتس، یا با اس یا با لیست. مشخص کنیم که این لیسته نیست. یا یه استانداردی که مثلا حالا تو خیلی زبان‌ها اصلا این استاندارد رو تعریف نمیشه، برنامه‌نویسا خودشون تعریف میکنن. مثلا وقتی یه اینام تعریف میکنی، چه میدونم مثلا میخوای بذاری استیت، درست؟ نذار استیت، بذار ای استیت که مشخص باشه اینا اینامه. اینا مثلا قراردادایی که بین برنامه‌نویسا بسته میشه. بعضیا می‌نویسن ان استیت، همینجوری ننویس استیت، درست؟ و حالا تو ادامه باز دوباره رو همین تاکید کرده که حتی اسم آرگومانا، اسم وریبلا، اسم همه چیز رو مشخص بکنن. مثلا
اینجا یه متد تعریف کرده که زده کاراکتر از جنس کاراکتر و زده A1 A2 A1 A2 معلوم نیست چیه. ولی اینجا رو دقت کنید حلقه فور رو با آی تعریف کرده، همونجوری که من میزنم همیشه تو حلقه آی میزنم. بعد اومده توی تمیز کردش هم باز این حلقه رو آی گذاشته، ولی اینا رو درست کرده. سورس دستینیشن، من این خوندم فهمیدم این سورس همه جایی که قراره بیاد، این دستینیشن همه جایی که قراره بره. ولی این آی اصلا اهمیتی نداره چی باشه، تو اصلا اسمش بذار کاراکتر، اسمش هر چی میخوای بذار، این واقعا تأثیری تو تمیز بودن کد نداره. اتفاقا به نظر من همین آی بذاری تمیزتره، کوتاه‌تره کد، چون اصل کار اون لاجیک است، اصل کار اینه. من اینو قراره بخونم، قرار نیست بدونم اسم وریبل فورم چیه حتی توی کد بلند. یه نکته خیلی مهمتر، فرض کن یه کلاسی داری به اسم پروداکت یا یه دیتابیسی داری به اسم پروداکت، یه در واقع جدولی داری به اسم پروداکت. بعد توی این پروداکت یه سری فیلد هست، مثلا آیدی، نیم، نمیدونم پرایس فلان. دیگه نیو بنویس پروداکت آیدی، پروداکت نیم، پروداکت نمیدونم فلان. اینجا اصطلاحاً بهش گفته نویز ورد، چیزای اضافه. تو وقتی توی کلاس پروداکتی همه یه چیزایی که توش هست مربوط به پروداکت، مگر اینکه نباشه. یه مثال براتون بزنم. کجا رفت؟ خب من اینجا یه کدی زدم، یه کلاس پروداکت، یه دونه وریبل داره، یه در واقع پراپرتی داره به اسم پروداکت نیم، پروداکت دیسکریپشن، بعد همینجوری حالا فیلدهای دیگه پروداکت پرایس، پروداکت فلان، پروداکت فلان. بعد هی باید اینو بنویسم. بعد فرض کنم من میخوام از این استفاده بکنم، چه میدونم get products، get product. خب بعد میام یه وریبل از این تعریف، یه در واقع آبجکت از این میسازم، پروداکت مساوی پروداکت، بعد میگم پروداکت دات دوباره پروداکت نیم، دوباره پروداکت دیسکریپشن. خب این واقعا مسخره است، هی کد اضافه است، هی دیتاهای الکیه. من میتونم اینو راحت بذارم نیم، میتونم راحت بذارم دیسکریپشن. اینجا دیگه توضیحات اضافه باعث شده کد کثیف بشه. اینجا من اگه برگردونم باز کد کثیف نشده، من مشخصه وقتی دارم میگم پروداکت دات نیم معلومه که این نیم برای پروداکته. من که نمیتونم بدون این کلاس به این نیم دسترسی داشته باشم، درسته؟ ولی یه وقتی هست من میخوام اینجا یه وریبل تعریف کنم به اسم پروداکت نیم مساویه، اینو پایین تر بندازم، مساویه پروداکت دات نیم. اینجا معنی میده، چون من اگه اینجا بذارم نیم، اگه بعدها از این نیم استفاده کنم معلوم نیست نیم چیه. من اینجا باید بنویسم پروداکت نیم. اوکی، پس توی پراپرتی ها لازم نیست هی اسم اون کلاس، توی جدول ها لازم نیست هی اسم اون جدول رو تکرار بکنیم. به اینا میگن نویز ورد، کلمات اضافه، چیزایی که الکی کد داره بزرگش میکنه، چیزایی که اسما رو داره طولانی میکنه. ولی حالا یه داستانی دیگه هم هست. فرض کن مثلا من میخوام اطلاعات یوزر رو اینجا بذارم، اون موقع چی میشه؟ من اینجا باید بگم late final چونم string id. خب وقتی هیچی نمیذارم یعنی پروداکت آیدی. اینجا باید بگم یوزر آیدی. اینجا مثلا میخوام بگم late final string، اینجا میگم کاتگوری چه میدونم نیم مثلا. پس اگه من بخوام برای یه پراپرتی که توی کلاس تعریف شده دارم توضیح میدم، یعنی این پراپرتی برای این کلاس نیست، یه جدول دیگه ای هست، یه کلاس دیگه ای هست مثلا به اسم کاتگوری که آیدی اونو دارم اینجا میذارم یا اسم اون یوزر رو دارم اینجا میذارم. ولی وقتی هیچی نزنم یعنی برای همین کلاس. مسئله بعدی که من خودم خیلی باهاش مشکل دارم و تو خیلی کدا میبینم، چیزی که یه جورایی دیگه تبدیل شده به یه استانداردی که همه دارن انجامش میدن ولی خب من واقعا مشکل دارم باهاش، این که اسما رو خلاصه کنیم. اسما رو خلاصه نکنید، تو رو خدا نکنید، اسم کامل بنویسید. الان مثلا همینجا یه مثالش، الان شما میتونید اینو بخونید، فرض کنید یه پروژه گرفتید این توشه، چیکار میکنید؟ حالا اینجا خودش نوشته generation date year month day hour minute and second، بعد اومده اینو اینجوری کرد. کی میفهمه اینو؟ یه نفر بخواد استفاده کنه از کجا بفهمه که این چیه؟ بیا اینجا بنویس generation time stamp، اون طرف میفهمه دیگه. بالاخره اسم کامل بنویسید، اسم خلاصه ننویسید. حتی اگه لازم شد واقعا اسمتون طولانی باشه، چون 100 تا کاراکتر برای یه اسم بذارید تو اسم وریبل معلوم باشه که این داره چیکار میکنه.
خلاصه نکنید به هیچ وجه. اینجا مثلا اگر یادتون بشه یه نکته در مورد اینام مثلا گفتم ایناما رو همیشه ای قبلش بذارید. حالا این جز واقعا استاندارد یه جهانی و اینا نیست، ولی در مورد اینترفیس ها هست، هم تو سی شارپ هم تو جاوا هم تو کاتلین. حالا دارت متاسفانه اینترفیس نداره اینو نشون بدم، ولی وقتی اینترفیس تعریف میکنید حتما یه آی قبلش بذارید، مشخص باشه این اینترفیسه. طرف نرید نیوش بکنه یهو، هرچند که نیو نمیشه ولی خب همون یه ثانیه وقت هم تلف نکنه. مشخصه که این یه اینترفیسه، یه پریفیکس براش بذارید مشخص باشه این چیه. و از اون طرف یه کلاسی هست که در واقع با همین اسمه ولی این آیو نداره. پس میفهمیم اوکی این یه کلاسیه که داره این اینترفیس رو ایمپلیمنت میکنه. در مورد کلاس ها هم این استاندارد هست. اسم کلاس هیچ وقت نباید فعل باشه، همیشه باید اسم باشه. مثلا من اینجا میتونم یه کلاس تعریف بکنم، کلاس پروداکت. اوکی، من اگه بیام بگم کلاس چه میدونم get product، موقع چی میشه؟ کسی که داره این کدو مثلا میخواد از این استفاده کنه از این کلاس چه انتظاری داره؟ اینکه این کلاس پروداکتا رو بهش بده؟ مگه کلاس اصلا پروداکت میده؟ مگه کلاس اصلا کاری انجام میده؟ خود کلاس که یه در واقع جاییه که شما کداتو توش میزنی. شما میتونی یه متد تعریف کنی get product. متدا باید همیشه فعل باشن، کلاسا همیشه اسم باشن. این قانون رو یادتون نره. و معمولا میگن اسم کلاس ها جمع نباشه، یعنی همین پروداکت باشه، پروداکتس نباشه، چون کلاس واقعا ماهیت در واقع کاری نداره، یه کانتینره. چرا اینو میگم؟ چون مثلا فرض کنیم برگردیم تو همون کدی که اینجا زدیم، اگه من اسم این کلاس رو بذارم پروداکتس، بعد بیام اینجا یه لیست تعریف بکنم از جنس پروداکتس، بعد بگم مثلا پروداکتس مساویه حالا لیست، حالا اینجا چه بهم دست میده؟ من یه لیستی دارم از لیست پروداکت ها. تو نگاه اول این حس بهم دست میده دیگه. خب این کلاس چرا اسمش جمعه؟ من که اینجا لیست دارم، این بعد اسمش تک باشه. استاندارد کلاس ها اینه که حتما اسما تک باشه، ولی بعضی جا استثنا هم داره. مثلا من میگم کلاس کانستنتس، من قراره تو فقط کانستنت ها رو تعریف کنم، استاتیک کانست چه میدونم بیس یورل مثلا، یا خیلی چیزای دیگه. من یه کلاسی دارم که واقعا توش یه سری چیزاست، قرار نیست پیاده سازی بشه، قرار نیست کاری بکنه، فقط یه لیستی از دیتاها توش هست. و مسئله بعدی این که تو هر زبانی که کار میکنید کانونشن همون زبانم رعایت بکنید. یعنی اینجوری نباشه که یه اصولی داشته باشید برای همه زبانا. مثلا ما توی دارت الان من اینجا اینجوری تعریف بکنم بیس یورل، این خودش وارنینگ به من میده، میگه که اسمو لوئر کمر کیس کن. اصلا توی دارت ما کلا اینجوری نداریم که همه چیز کاراکتر بزرگ باشه. ولی حالا من برم مثلا یه پروژه کاتلینی باز بکنم، با زبان کاتلین زدیم مثال، من میام اینجا یه آبجکت تعریف میکنم constants، بعد میام میگم const val base url مساویه حالا فلان، تایپش هم تعریف میکنم. اینجا الان ببینید زده const property فلان، میگه نباید lower case باشه. تو کاتلین اینجوریه، میگه اینجوری تعریف کن، که برنامه نویسای کاتلین دیگه تعجب نکنن، نگردن دنبال این، چون انتظار دارن که کانستنت هاشون، چیز وریبلایی که کانست دارن همشون آپرکیس باشن، با آندرلاین جدا شده باشن. استاندارد اون زبانه. حالا کاری به درست غلطش ندارم که اون کسی که زبانو ساخته این تصمیم گرفته درست گرفته یا نه، ولی خب استاندارد رو رعایت بکنید تو هر زبان برنامه‌نویسی. بریم جلوتر که خب اینجا هم حالا در مورد همون متدا نوشته، قبلا درباره کلاس نوشته و اینجا متد که میگه همه چی فعل باشه، اینو درباره‌اش صحبت کردیم. حس جالب دیگه هم نوشته، اینو من خودم تا حالا ندیدم تو پروژه بخوان استفاده بکنن، ولی حالا باز گفتم میگه کیوت نباشید، با نمک نباشید، نمک نریزید، هولی هند گرنید نه، دیلیت آیتمز، اسمای مسخره نذارید.
دقیقا همون کاری که داره انجام میکنه. وک نذارید، بذارید کیل. ایت مای شورتس، نمیدونم چرا همچین اسمی گذاشته، ولی حالا آورت. اسمای درست بذارید، اسمای مسخره نذارید که مثلا تو اون لحظه تو اون مودتون بوده. و جلوتر هم بیشتر تاکید رو همین اسماست که اسمای درست بذارید، اسمای خوانا بذارید. بعد میره فصل 3. خب من نمیخوام این ویدیو طولانی بشه خیلی، بقیه‌اش رو تو ویدیوهای بعدی میگم. سعی میکنم تو هر فصل 1-2 فصل 2-3 فصل بگم. شاید همه رو هم نگم، چون واقعا یه جاهایی واقعا خیلی دیگه سنگین میشه، خیلی دیگه پیچیده میکنه. ترجیح میدم که اون چیزهای خیلی واجب، خیلی ضروری، چیزی که همه باید رعایت کنن بلا استثنا، بدون اینکه زبان برنامه‌نویسی و فریم ورک و اینا رو بخوایم در نظر بگیریم. خب امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. اگه سوالی دارید، اگه مطلبی دارید، اگه پیشنهادی در مورد ویدیوها دارید، حتما تو کامنت ها برام بنویسید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.